زادروزت مبارک، زادروزت مبارک. اولین گفتاری ما باشد سلام، بعد از آن آغاز می یابد کلام. مگو علیکی سلامم ولی سلامت باش، مده جوابی پیامم ولی سلامت باش. بیمان که هیچ نسیم زیکوی تو نورد، شمیمه به مشامم ولی سلامت باش. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و مسرورم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو مهمان خاندان شماییم. در این سنه آن نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را در حلقه پیوندان، نزدیکان و اهل خانواده جشن میگیرند، نخست ما کارمندان شرکت صدا و سیمای شهری پنجکند تبریک و مبارکباد میگوییم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک، خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی میگذاریم به تمنیاتی که به عنوان برنامه ما رسیده. باعث تبریکات و شادباشی است که در این شام زیبا از دهه زیبان جماعت دهاتی خلیفه حسن کریموف محمد علی جشن زادروزی دارند. پدر خاندان کریموف محمد علی شما را با این سنه فرح بخش تبریک و تهنیت میگویند. اپاتان گل رخسار، خواهرانتان آی بی بی، نور بی بی، منیره، پیوندانتان نیلوفر، تهمینه، شیرین ما، بزرگ مهر، خورسن مراد، مطریبه و دختر نازنینتان شکرانه، دامادتان اکاجان، نبیره هایتان مهوش، نوروزه و تمام پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران اهل خانواده کریموف ها صمیمانه شاد باش میگویند. برایشان در مد اول سلامتی، عمری دراز، تنی صحت، دولت پیری و خوشی های روزگار را آرزو نموده میگویند. پدر جان، این سنه فرح بخش جشن مولود مبارک باشد. شوید 100 ساله و درد نبینید، زی عمری خوشگذر گرد نبینید. زی عمری خوشگذر ای پدر جان، به 100 سال دیگر گرد نبینید. زادروز مبارک باشد. آسایش عمری ما شماید، در رشته مهر ما وفاید، در هر نفس شما با ماید، در دیده و دل همیشه جاید. تمنا میکنیم با قلب سرشار، شما را باد عمر خوش مددگار. زادروزی نکه بار دیگر مبارک و خجسته باشد. و پیوندان و نزدیکان، خویش و اقربا در یک جایگی میگویند. امداد خدایی با دیارت، اقبال زمانه در کنارت، چشم نرسد به اعتبارت، حفظ یزدانی بود نگهبانت. زادروزی نکه مبارک باشد. از درگاه آفریدگار پاک خواهانیم که همیشه چون امروز خرسند و نکونام، سلامت و نیرومند و شاد و مسرور باشد. ما تمنای آن را داریم که خورشید جهان را دائما بر سرتان نورافشانی کند و دستی کم و روزی غم را نبینید. چو سعدی پیر گردید کم نبینید، چو حافظ شاد باشد غم نبینید، چو جامی عاقل و فرخنده باشد، چو سینا در دل و در دیده باشد. مولود مبارک باشد. صدای یک پرواز، فرود یک فرشته، آغاز یک معراج و شروع یک زندگی این روز تولد است. پس صاحب جشن گرامی کریموف محمد علی، جشن مولود برایتان مبارک باشد. زادروز شما بوی بهار آورده، پیغام و فرح به روزگار آورده. میلاد عمربار دیگر مبارک باشد. اینک برای بازم خوش و خاطرمان گذشتن این شام زادروزی ترانه درخواست نمودند. این لحظه منظورتان میگردد، پذیرا باشد. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک،
خوشبخت و سعادت و سلامت باشی. با اوج و برار زادروز تبریک. با چنین بیت تبریکاتی بار دیگر آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، صمیمانه و صدقاً تبریک و شادباش میگوییم. تمنای آن را میکنیم که در فضای خاندان شما همیشه شادی و نشاط لحظه های خاطرمان پیوسته باشد. میدانید خورشید جایش را به ماه میدهد، روز به شب، آفتاب به ماهتاب. وقت مهر الله همچنان با شدت میتابد که ناگفتنی است. امیدوارم قلبهایتان پر از شادی، آرزو، امید، مهر، وفا و رحمت خداوند باشد. شبتان پر از آرامش و نورانی و خاطرمان. این سنه فرح بخش برایتان خجسته باد. با همین تمنیات اینجا می رسیم به پایان برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو. پای خدمت شما قرار داشتم. راوی برنامه من دلفروز حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. سلامت و پیروز باشد. زادروز زادروز زادروزت مبارک. زادروز زادروز زادروزت مبارک.